بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستان عزیز محترم. یک خانه فروشی در سالاد 7 قلیه مسجد امیرالمومنین علیه السلام. فروشی یک شماره زمین 240 متر بر 12 قد 20 متر نزدیک ایستگاه فلانکوچ شهر گریزا و بین پیچ اول کابلبان. خانه گالری یک شماره خیلی خوب. خانه یک دم دکان داره و همچنین چند اتاق. بریم داخل خانه رو نگاه کنیم. بسته نکن در بسته نکن. داخل خانه رو نگاه میکنیم. یک حیات بسیار کلان این داره که 3-4 متر راه جا میشه داخل از این. یک دشوی حمام داخل حیات داره. بریم سمت داخل خانه نگاه میکنیم. این خانه که در حال ترمیم میشه. یک پاگرد بین سالن و مهمانخانه. بریم داخل مهمانخانه. یک مهمانخانه شیه. یک خانه دو فرش 5 کاشی کرده در تمیز. این در حال رنگ کردن است. رنگ کنیده. این درایش هم پریسی ایرانیه. بریم داخل سالن بسیار کلان داره. 4x9 خود یک سالن شیک در تمیز داره. آشپزخانه هم 12 متر 3x4 و یک دونه اتاق خوابی تقریبا 3x5. اتاق خوابش هم شیک تمیز مرتب و یک دونه اتاق خواب 12 متر داره. 12 متر. جایش هم بهترین جای و یک راهروی حمام و دشور. یه حمام و تشناب و یک جای دشور. اسکوپله هم داخل حیات خلوت بوده. مال پشت بام اینجا هم یک دشته یک حمامه. زیر پله داخل پشت بام یک نگاه میکنیم. یک تخبان بسیار بزرگ محتوی کرده. موقعیت بهترین موقعیت. در آینده میشه که مثلا این تخریب کنی یک دانه مارکت یا چیزی بزنی. جایش بهترین موقعیت. بریم داخل کوچه رو نگاه میکنیم از بالای بام. هر دوست عزیزی که این خانه به درش میخوره ما در خدمتیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.